سلام، خوش اومدید به دنیای تصویری خاطرات من. کانال یوتیوب امادیتو. اینجا جاییه که تجربیات و مشاهدات شخصیم رو بدون هیچ فیلتری با شما به اشتراک میذارم. در این کانال هر چیزی همونطور که بوده و هست نمایش داده میشه. از اینکه اخیراً کمتر فعال بودم، صمیمانه عذر میخوام. متاسفانه دچار سانحه‌ای شدم که باعث شد سیستم‌های حرکتی من به کل مختل بشه. همچنین از همه عزیزانی که در بخش کامیونیتی پیامم رو خوندن و برام دعا کردن، نهایت تشکر رو دارم. امیدوارم هیچ وقت با چنین اتفاقاتی روبرو نشید و همیشه سالم و سرحال باشید. دوربین منم مثل سلاح سرده. در این ویدیو قراره با هم به آتن سفر کنیم، شهری با تاریخ باور نکردنی و جاهای دیدنی فوق‌العاده. علاوه بر معرفی مکانهای تاریخی، به چند تا از سوالات شما هم پاسخ میدم، مثل اینکه چطور اینقدر سفر میکنم، شغلم چیه و چطور تونستم در این سن یه خونه در اسپانیا بخرم. حالا بریم سراغ بخش اصلی و مثل همیشه با تاریخ شروع میکنم. آتن یکی از قدیمی ترین شهرهای دنیا با قدمتی بیش از 3400 ساله. این شهر به عنوان مهد دموکراسی و فلسفه شناخته شده و جاییه که فیلسوفانی مثل سقراط، افلاطون و ارسطو در اون زندگی میکردن. یکی از نمادهای اصلی آتن آکروپولیسه که به معنی شهر بالاییه. این مکان بر روی تپه‌ای در مرکز آتن قرار داره و از هر گوشه شهر دیده میشه. حس خاصی دارم وقتی تو چنین مکانی قدم میزنم. پارتنون، مهمترین سازه این مجموعه، در قرن پنجم قبل از میلاد به احترام آتنا ساخته شد. وقتی به آکروپولیس نگاه میکنم، ناخودآگاه ذهنم به سمت تخت جمشید میره، نماد عظمت ایران باستان. هر دو این مکانها نمایانگر اوج تمدن‌های خودشونن، اما متاسفانه تخت جمشید به دلیل کمبود تبلیغات و امکانات گردشگری کمتر شناخته شده. انگاری من جزو معدود کسانی هستم که وقتی اینجا قدم میزنم کمی غمگینم، چون در کشور خودم بناهایی به مانند اینجا یا حتی با شکوه تر وجود داره، ولی بنا به دلایلی و شرایطی زیبایی ها و تاریخ غنی کشورمون فعلا از دید دیگران پنهانه. در بخش بعدی میخوام به سوالات شما پاسخ بدم. چرا من همیشه از خوبی‌های یونان صحبت میکنم؟ چرا به مسائل منفی اشاره نمیکنم؟ باید بگم که من به شهرها سفر میکنم و مهمان این کشورها هستم. احترام گذاشتن به قوانین باعث میشه که کمتر دچار مشکلات بشم. در گذشته درباره سختی‌هایی که افراد پناهجو یا پناهنده تجربه میکنن صحبت کردم، اما این دلیل نمیشه که بگم کشوری بده. شما هر جا که باشید اگه به قوانین احترام بذارید و درست رفتار کنید، معمولاً بهتون احترام گذاشته میشه و اگه قوانین اونجا رو زیر پا بذارید، در بهترین حالت دچار نامهربونی میشید. به طور مثال درباره آمستردام، جایی که الان زندگی میکنم، با وجود اینکه یکی از بهترین شهرهای دنیا شناخته میشه، من حس خوبی بهش ندارم و به همین دلیل تا حالا ویدیویی ازش نساختم. اما این به این معنی نیست که شهر بدی باشه و من در ویدیوهام بگم شهر بدیه. من فقط احساس شخصی خودم رو دارم و نمیخوام به خاطر این احساس نظرم رو در پلتفرمی مثل اینجا به شما القا یا تحمیل کنم. در نهایت هدف من این نیست که جاهای زشت یا بدیهای دنیا رو بهتون نشون بدم. دنیا پر از بدیه، ولی من ترجیح میدم به چیزهای خوب تمرکز کنم و اونها رو با شما به اشتراک بذارم. همینطور که در حال تماشای زیبایی‌های یونان هستید، دوست دارم کمی درباره فعالیتم در اوکراین هم صحبت کنم. یکی از سوالهایی که خیلی از شما دوستان پرسیدید این بوده که چطور در این سن موفق شدم خونه‌ای در اسپانیا بخرم. شاید بعضی از این سوالات شخصی به نظر بیان، ولی وقتی تصمیم گرفتم یوتیوب رو شروع کنم، برای خودم حلش کرده بودم که شاید زمانی لازم باشه با شفافیت به این سوالها جواب بدم. برای پاسخ دادن به این سوال باید کمی به عقب برگردم، به سال 2014، زمانی که فارغ التحصیل رشته دندانپزشکی شدم. از اونجایی که من جوانترین دانشجو در دانشگاه بودم و در سن 24 سالگی دندانپزشک شدم، تصمیم گرفتم قبل از ورود به بازار کار 2 سال به خودم فرصت بدم و کارهایی که در ذهنم داشتم رو امتحان کنم. تمایلم بر این بود که کار پزشکی رو موکول کنم به بعد از امتحان کردن کارهای مختلف. من با سرمایه خیلی کم شروع کردم. مجبور شدم مقداری وام از بانک بگیرم، ولی باور کنید اون پول هم زیاد نبود. برای اینکه جالب بشه شما میتونید حدس بزنید که چقدر بود و برام در قسمت کامنت ها بنویسید. با اون پول تونستم یه خونه کوچیک 38 متری تازه ساخت بخرم. با کمک دوستانم خونه رو بازسازی کردیم. دقیقاً یادمه که 28 روز طول کشید تا خونه رو تعمیر کنیم. اما چیزی که فراموش نمی‌کنم اینه که حتی پول نداشتم برای جمع کردن ضایعات ساختمانی کارگر بیارم. 3.5 تن آشغال ساختمانی رو خودم شب‌ها با دستام 2 کیلومتر می‌بردم بیرون. همونجا بود که دیسک کمرم گرفتم.
به خاطر همین وقتی در کامنت ها میخونم که بعضیا میگن احتمالاً آقازاده هستم کمی دلگیر میشم. این ناراحتی به خاطر خودم نیست، بلکه به خاطر اینه که چطور ما آدم‌ها اینقدر راحت میتونیم همدیگه رو قضاوت کنیم بدون اینکه داستان‌های همدیگه رو بشنویم. بعد از 28 روز خونه آماده شد، ولی پولی نداشتم که برای وسایل خونه هزینه کنم. مجبور شدم خونه رو 6 ماه جلو اجاره بدم تا بتونم وسایل اولیه مثل یخچال، ماشین لباسشویی و غیره رو بخرم. اونا رو هم تازه از آلمان کار کرده آوردم اوکراین. 6 ماه که گذشت کم کم تونستم به درآمد برسم. 2 سال و نیم طول کشید تا هزینه‌های بازسازی رو از اجاره دادن‌های شبانه جبران کنم. اما یه شانس بزرگ آوردم. قیمت مسکن تو اوکراین تقریباً 2 برابر و نیم شد. در همین مدت من به عنوان معلم در یک مدرسه غیر انتفاعی شروع به کار کردم و بعد از مدتی به مدیر منطقه‌ای مدرسه تبدیل شدم. ما موفقیت‌های بزرگی داشتیم. 150 دانش آموز که شهریه ماهانه و حتی شهریه 6 ماه آینده رو پرداخت کرده بودن و قصد داشتیم مدرسه دومی هم راه اندازی کنیم توی یه شهر دیگه اوکراین. اگه همه چیز طبق برنامه پیش میرفت من میشدم مدیر کل و شاید هم سهامدار. هرچند مشکلات اداری و سیاست‌های محلی که احتمالاً خودتون متوجهید منظورم چیه اجازه ندادن که موفق بشیم. بعد از 3 سال خونه 38 متری رو به قیمت $53,000 فروختم. از قبل نقشه کشیده بودم و با بزرگترین شرکت ساختمانی شهرمون توافق کردم که در ازای انجام تبلیغات براشون 2 تا آپارتمان با تخفیف خیلی خوب و با اقساط بگیرم. این 2 آپارتمان هر کدوم 59 متر بودن و درست در مرکز شهر. منی که با 38 متر شروع کرده بودم الان جمعاً دیگه 118 متر آپارتمان داشتم. 8 ماه طول کشید تا خونه ها رو تحویل بگیرم. این یه موفقیت بزرگ توی زندگیم بود. قول دادم خونه ها رو به شدت زیبا طراحی و بازسازی کنم طوری که ازشون در بروشور شرکت استفاده بشه. همچنین شرکت مقابل هم به من قول داد که مسائل ساختمانی که نیاز دارم رو با تخفیف‌های خیلی زیاد بهم ارائه بده. کار بازسازی اون آپارتمان ها 64 روز طول کشید. در همون حین مشتری برای خریدشون پیدا شد. قیمت هر متر خونه $1,100 بود ولی به من $950 فروختن. حالا حدس بزنید که چقدر برای فروش این 2 آپارتمان پیشنهاد دادن. 5 ثانیه سکوت میکنم تا حدس بزنی. خونه اولی که طبقه بالاتر بود $81,400، دومی هم $79,000. اختلاف قیمت‌ها به دلیل اختلاف طبقه و مساحتشون بود که ارزان‌تر 1.5 متر کوچیک‌تر بود. این سودی بود که هیچ وقت از زنون پزشکی به دست نمی‌آوردم، مخصوصا توی اوکراین. سودی که بیشتر از خلاقیت و تلاش شخصی به دست اومده بود، نه از راه‌های دیگه. در طول مدتی که این بیزنس رو راه اندازی کرده بودم، تونستم یه تیم 3 نفره درست کنم که با هم پروژه‌های مختلفی رو قبول می‌کردیم. بیشتر خریداران آپارتمان به من اعتماد میکردن و 0 تا 100 پروژه ها رو به تیم من میسپردن. اما مهمترین دلیل این اعتماد سرعت عمل ما بود. برای مثال یه خونه 45 متری رو زیر 45 روز تحویل میدادیم. اگه دیر میشد مجبور بودم شخصا روزانه جریمه پرداخت کنم. اما هیچ وقت چنین اتفاقی نیفتاد چون خود ما بیشتر دوست داشتیم سریعتر کار رو تمام کنیم تا پروژه بعدی رو کلید بزنیم. خودم هم درگیر طراحی و خرید مصالح بودم چون از معامله کردن لذت می‌بردم. همیشه سعی می‌کردم بهترین قیمت‌ها رو پیدا کنم. بعضی اجناس رو از مدت‌ها قبل سفارش می‌دادم و در انبار نگه می‌داشتم چون قیمت مصالح و مواد یا حتی وسایل خونه روز به روز افزایش می‌یافت. اشتباه نکنید، من به هیچ عنوان گرون چیزی رو نمی‌فروختم. من فقط با قیمت قبلی، یعنی همونی که خریده بودم، ازشون استفاده می‌کردم. قیمتی که دیگه الان وجود نداشت. اگه کسی پروژه‌اش رو به من می‌سپرد، تقریباً 30% کمتر از سایر رقبا هزینه میکرد و از نظر زمانی هم خیلی جلوتر بود. در بازار رقابتی اوکراین، جایی که تعمیرات و ساخت و ساز معمولاً طولانی تر از موعد مقرر و گرونتر از حد انتظار میشد، تیم من با سرعت، دقت و تعهد موفق میشد. این موفقیت بار دیگه به من ثابت کرد که اگه به قولهام پایبند باشم و دقیقاً عمل کنم، میتونم از هر چالشی سربلند بیرون بیام. در سال اول 8 پروژه گرفتم و در سال دوم 23 پروژه. گاهی تیمم در یه روز 3 پروژه رو همزمان پیش می‌برد. هرچه تعداد پروژه‌ها بیشتر می‌شد، این موفقیت‌ها بیشتر منو به توانایی که خودم داشتم مطمئن می‌کرد. این اراده قوی به من یاد داد که اگه روزی همه چیزو از دست بدم و دوباره تنها توی غربت باشم، باید به روزای سخت گذشته فکر کنم و به خودم بگم از این هم بدتر رو پشت سر گذاشتی، پس میتونی دوباره شروع کنی. هر بار که به گذشته نگاه می‌کنم، با خودم میگم تو همیشه از نوع
ایستادی و هیچ چیزی نمیتونه جلوی تو رو بگیره. این روحیه توی وجودم به من انرژی میده و نشون میده که هیچ چیز غیر ممکن نیست. این داستان ادامه داشت تا سال 2022 که جنگ شروع شد و من مجبور شدم کشور رو ترک کنم. هر چیزی که ساخته بودم پشت سر گذاشتم. این داستان به اینجا ختم نمیشه. در ویدیوهای بعدی بیشتر در این باره صحبت میکنم. الان آماده‌ام تا با کمک خدا دوباره بسازم. به زودی شما رو به جای خیلی خوبی میبرم. قراره یه مسیری رو با هم طی کنیم و شما نظاره‌گر ساختن کلی چیزها خواهید بود. چیزهایی که شاید برای شما نشونه‌هایی از جنس الهام بخش باشن. در آخر باید بگم من در زندگی بیکسی، تنهایی و معجزه رو تجربه کردم. اگه کسی با شما صادق بود قضاوتش نکنید. ما همه داستانهایی داریم که ازشون درسایی میشه گرفت. شاید این تجربیات به ما کمک کنه که لازم نباشه همه چیز رو با پوست و خون خودمون تجربه کنیم. من اینجا چیزی رو تبلیغ نمی‌کنم که بخوام در چشم شما خوب یا بد باشم. این ویدیوها فقط داستان زندگی منه که با شما به اشتراک میذارم. در ویدیوهای آینده در مورد کار فعلیم و اینکه چطور زیاد سفر میکنم صحبت خواهم کرد. امیدوارم با من باشید و شاهد برنامه‌های آیندهم باشید، چون دیگه من تنها نیستم. خدا و همینطور شما هم با منید. در پایان یه خواهشم ازتون دارم. لطفاً به اینستاگرام من یه سر بزنید و اگه خواستید، دوست داشتید، حتما فالو کنید. من همه رو فالو بک میکنم و این صرفاً به خاطر اینه که اونجا چیزهایی رو میذارم که نمیتونم در یوتیوب به اشتراک بذارم. اگه از این ویدیو خوشت اومد لطفاً لایکش کن و منتظر کامنت های زیبات هستم. اگه سابسکرایب کنی از ویدیوهای بعدی باخبر میشی. اینجا کانال امادیتوه. مرسی که با من سفر میکنی و مرسی که هستی. امروز میخوام این ویدیو رو با این جمله تموم کنم: همیشه در تاریک ترین و تنها ترین لحظات معجزه ها رخ میدن. یادت باشه که تمام بیمهری ها و تنهایی ها به این دلیله که تو قوی تر و رهاتر بشی.